خشکسالی شدید باعث شده اغلب رودخانه‌های اصلی اروپا از رودهای خروشان و عمیق به باریکه‌های کم عمق آب تبدیل شوند. تبعات کم آب شدن رودخانه‌های اصلی اروپا می‌تواند گریبانگیر صنعت، باربری و تولید انرژی و غذا در این قاره شود. با نمایان شدن تبعات تغییرات اقلیمی، اروپا در زمستان و بهار گذشته به شکلی غیر معمول کم بارش بود و پس از آن افزایش بی سابقه دما در تابستان، رودخانه‌های این قاره را به شدت تحت تاثیر قرار داد. در حال حاضر رودخانه لوار که طولانی ترین رودخانه فرانسه محسوب می شود جریان آهسته‌ای پیدا کرده و در برخی نقاط می توان با پای پیاده از عرض آن عبور کرد. با وجود اینکه رودخانه های فرانسه از نظر باربری دریایی اهمیت زیادی ندارند، اما از آنها برای خنک کردن نیروگاه های اتمی این کشور استفاده می شود. نیروگاه های اتمی فرانسه 70% از برق مورد نیاز این کشور را تأمین می کنند. همچنین میزان آب رودخانه راین، یکی از رودخانه های اصلی قاره اروپا، به شدت کاهش یافته و این مسئله می تواند به زودی باعث توقف تردد کشتی های باربری شود. Just 4 years after a historic drought in the region, the low water levels are also ramming home the impacts of climate change. از راین علاوه بر انتقال کالاها، برای آبیاری زمین های کشاورزی، فعالیت کارخانه ها و تولید برق و آب آشامیدنی هم استفاده می شود. کارشناسان اقتصادی می گویند در صورت توقف کامل تردد دریایی در رودخانه راین، اقتصاد آلمان و حتی سراسر اروپا به شدت دچار زیان می شود. این رودخانه به طول 1223 کیلومتر از کوههای آلپ سرچشمه می گیرد و از کشورهای سوئیس، آلمان، فرانسه، هلند، لیختشتاین و اتریش عبور می کند. رود پو، طولانی ترین رودخانه ایتالیا، نیز درگیر تبعات خشکسالی شده و حدود 2 متر از عمق متوسط آن کاسته شده است. سهم رود پو در تولید محصولات کشاورزی ایتالیا بین 30-40% بوده و با این خشکسالی ممکن است 60% محصولات کشاورزی وابسته به این رود از بین برود. همچنین به دنبال پایین آمدن سطح آب در رود دانوب و مختل شدن حرکت کشتی‌های حامل سوخت، صربستان، رومانی و بلغارستان مشغول لایروبی این رودخانه شدند. نروژ هم که 90% برق خود را به صورت برق‌آبی تولید می‌کند، اعلام کرده پایین آمدن غیرمعمول سطح دریاچه‌های پشت سد ممکن است باعث کاهش صادرات برق این کشور شود. مناطق غربی، مرکزی و جنوبی قاره اروپا طی 2 ماه اخیر بارندگی مناسبی نداشتند و متخصصان هواشناسی می‌گویند این خشکسالی احتمالاً تا 3 ماه دیگر ادامه پیدا می‌کند. کارشناسان هشدار دادند ادامه این وضعیت میتواند به بدترین خشکسالی 500 سال اخیر قاره سبز منجر شود.